وبسایت فرهنگی اعتقادی فطرت دیداره خمینی با آیت الله سید محسن حکیم در سال 1344. آقای حکیم فرمودند شما جواب خدا را در این خونریزی چی میدهید؟ ای آقا، شما خود را با امام حسین علیه السلام قیام میکنید. امام حسین علیه السلام امام مفترض الطاعه و عالم و مأمور از جانب خدا بود. شما چرا امام حسن علیه السلام را نمیگویید؟ هر کاری که میخواهید بکنید و هر خونی که میخواهید ریخته شود امام حسین علیه السلام را در میان میآورید. ریختن یک قطره خون بیگناه در نزد خداوند متعال مسئولیت عظیم دارد. شما یک قطره خون، این یارو از یک قطره خون که چی، از جوهای خون، رودخانه های خون که جاری کرد، از او هم از خدا نترسید. آقای حکیم آقای خمینی را یک انسان فتنه‌گر، یک انسان آشوبگر، یک انسانی که بله کارهای باطلی کرده و در پیش خدا مسئول ریختن خون انسانهای بیگناه هست میدانسته. آقای حکیم در مقام استادی بود نسبت به آقای حکیم و نسبت به آقای خویی و نسبت به آقای خمینی.